عرض ادب. اینجا کانال رازه و من فراز هستم و قراره که یه چند دقیقه رو با هم دیگه خلوت کنیم و همسفر کلام حافظ باشیم. شاید از تو کلامش پیامی به گوشمون بخوره که شاید جدید هم نباشه، ولی شاید به وقتش برامون تذکری رو گوش زد کنه که کمکمون کنه یکم بهتر، یکم راحت تر زندگی کنیم. امروز از خدا میخوام کمکت کنه اون چیزی که ندای قلبته، اون چیزی که نیازت هستش توی گوش باد بپیچه، بره سمت کائنات و کائنات همه دست به دست هم بدن برای اینکه اون چیزی که خیر تو درش هست برات اتفاق بیفته. الهی آمین. چند ثانیه سکوت میکنم تا فرصت داشته باشی که نیت کنی. خب اگر نیت کردی و آماده ای، بریم سراغ غزل امروز. لعل سیراب بخون تشنه لب یار من است و از پی دیدن او دادن جان کار من است. شرم از آن چشم سیه بادش و مژگان دراز، هر که دل بردن او دید و در این کار من است. ساروان رخ به دروازه مبر کان سر کو، شاهراهی است که منزلگه دلدار من است. بنده طالع خویشم که در این قحط وفا، عشق آن لولی سرمست خریدار من است. طبله عطر گل و زلف عبیرافشانش، فیض یک شمه ز بوی خوش عطار من است. باغبان همچون نسیمم ز در خویش مران، کآب گلزار تو از اشک چو گلنار من است. شربت قند و گلاب از لب یارم فرمود، نرگس او که طبیب دل بیمار من است. آن که در طرز غزل نکته به حافظ آموخت، یار شیرین سخن نادر گفتار من است. بیا با هم بریم سراغ تعبیر و تفسیر این غزل از حافظ. در ابتدا اینو بگم که این غزل 51 حافظ سراسر عشقه، خیلی لطیفه، خیلی عاشقانه است و یکی از غزل‌های ایام جوانی حافظه، از اون عشق‌هایی که در دوران جوانی به سر میزنه و تو رو با خودش میبره و تا سالیان دراز هم که بگذره، فارغ از این که به چه نتیجه‌ای برسه، ولی هنوز حتی از به یاد آوردنش اون عطر و بو و احساس رو میتونی لمسش کنی، حتی اگر سالیان و دهه‌ها ازش گذشته باشه. و این غزل هم مال دوران قبل از 30 سالگی حافظ، ایامی که حافظ از خواجوی کرمونی در شعر و شاعری خودش نکته ها می آموخت و گاه از سبک شعریش تأثیر می گرفت اشعار خودش. این غزل هم سراسر توصیف زیبایی و ملاحت دلداره و حافظ به وفاداری خودش اشاره میکنه و چیزی که خیلی جالبه، میگه این چیزی که باعث شده من به غزل گفتن بپردازم فقط حضور این یار شیرین در زندگیش بوده که به خاطر وصف عشقش فقط میتونست از ابزار شعر و غزل استفاده کنه. همون جوری که در ابتدا گفتم، این غزل سراسر عشقه و تعبیری که برای امروز من و تو داره اینه که میگه نگران و هراسان نباش. چجوری موقعی که درگیر یک
عشق هستی، موقعی که دلدارت کنارته، همه دنیا برات آرومه و فارغ از هر مشکلی هستی. در واقع میگه که این چنین به زندگی نگاه کن، انگار در مسیر رسیدن به اهدافت قرار داری و تنها کاری که باید بکنی اینه که به تلاشت ادامه بدی و با اراده به سمت اهدافت حرکت کنی. کافیه که امروز یک قدم بیشتر از دیروز برداری. قرار نیست خودمون رو به آب و آتیش بزنیم، قرار نیست آرزوهامون رو با توانایی‌های امروزمون مقایسه کنیم. به وقتش هر آنچه که مال ما باشه برامون اتفاق میفته. کافیه که تو مسیری که داریم میریم دوستان قدیمی خودمون رو هیچ وقت فراموش نکنیم. چیزی که خیلی مهمه، هر اعتراضی رو توهین تلقی نکنیم و بدونیم که باید با انتقادهای سازنده اطرافیان خودمون رو بروز کنیم، بتونیم یک نسخه بهتر باشیم. خیلی کار سختیه، این که ما بشنویم ایراد داریم از زبون کس دیگه خیلی سخته، ولی موقعی که بپذیریم که ما هم میتونیم اشتباه کنیم و ما هم جای پیشرفت داریم، چه سیگنالی بهتر از این که از یک دوست، یک نزدیک، یک فامیل، خواهر یا برادر نقاط ضعف خودمون رو بشناسیم و بپذیریمش و در صدد کم رنگ کردنش بر بیاییم. اگر در آستانه ازدواج هستی و نیت احساسی داشتی، بدون که ازدواج موفقی خواهی داشت و به سعادت میرسی. به شخصی علاقمندی و برای رسیدن بهش هیچ ترسی نداری. بعضیا به خاطر این عشق آتشین و این شرایط سرزنشت میکنن. از ملامت دیگران ملول نباش، چون که اونها به اندازه تو به این رابطه واقف نیستن و از محاسن یارت خبر ندارن. به وفاش اطمینان داشته باش و بدون که مناسب ترین شخصیه که میتونه توی مسیر زندگی کنارت باشه و باعث پیشرفت و ترقی تو باشه. از شخصی بد عهدی و فریبکاری دیدی، لازم بود که دقیقاً خودت حواستو جمع کنی و اینم بدونی که اگر این دفعه باز توجه و دقت لازم نداشته باشی، باز هم فریب میخوری و دیگه برای مدتی خودت نمیتونی خودتو ببخشی. اشتباه کردن هیچ چیز بدی نیست، تجربه کردنه. فقط یاد بگیریم که هر اشتباه رو فقط یک بار انجام بدیم و این میتونه کمک کنه به این که توی مسیر زندگیمون کمتر لطمه ببینیم. و این بود پیام امروز حضرت حافظ. ممنونتم که تا اینجا با من همراه بودی. همیشه گفتم لایک‌ها و کامنتات به من انرژی میده، اون از من دریغش نکن و با معرفی این چنل به دوستات کمک میکنی که بزرگتر بشی. خدایا دانشی ده غم نگیرم، بده آرامشی ماتم نگیرم. خدایا از شهامت بی نصیبم، شهامت ده که آرامش بگیرم. خدایا این تفاوت بر من آموز که در گمراهی مطلق نمیرم. یا رب این قافله را لطف ازل بدرقه باد. پوینده باشی و پایدار.